السنن الرواتب، يعني هناك سنن مرتبة مع الفرائض الخمس. سنت های راتبه یعنی سنت هایی که ترتیب مشخصی دارند و به همراه نمازهای فرض خونده میشند. هذه السنن الرواتب تأتي مع الفروض لماذا؟ این سنت های راتبه و که مورد تاکید قرار گرفتند با نمازهای فرض خونده میشند. چرا؟ لأن الذي يحافظ على هذه السنن هو في الغالب محافظ على الفرائض فهي تحمل فرائض سور. لذا کسی که بر سنت های راتبه و مؤکد پایبندی میکنه در حقیقت بر فرایض خودش هم پایبندی داره. لابد يحصل من الانسان يعني خلل في الفرائض فهذه السنن تسد هذا الخلل تسد النقص. چه بسا در انجام فرایض و ادای نمازهای فرض ما نواقص و خللی وارد میشه که برای جبران اون نمازهای سنت راتبه رو میخونیم. تزید في الايمان و این بر ایمان ما می افزاید. السنن الراتب اما 10 او 12. درباره سنت های راتبه باید بگیم که 10 یا 12 رکعت در شبانه روز هست. نعم رکعتین قبل الفجر. دو رکعت سنت قبل از نماز صبح. 4 رکعت قبل الظهر او رکعتین قبل الظهر. 4 رکعت قبل از نماز فرض ظهر یا 2 رکعت قبل از نماز فرض ظهر. و رکعتین بعد الظهر. و همچنین 2 رکعت هم بعد از فرض نماز ظهر. ركعتين بعد المغرب. دو رکعت بعد از نماز فرض مغرب. ركعتين بعد العشاء. و دو رکعت هم بعد از نماز فرض عشاء. اهم هذه السنن الرواتب. اینها مهمترین سنت های راتبه هستند. سنت الفجر که در میان اونها از همه مهمتر دو رکعت نماز سنت صبح هست. في الاجر ليست كالبقيه. که در اجر و ثواب مانند بقیه نیست. خیر من الدنیا و ما فیها. بلکه بهتر از دنیا است و آنچه که در دنیا است. واظب علیها النبی صلی الله علیه و آله. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم برش پایبندی نمودند. فی الحضر و فی السفر. هم در سفر و هم هنگامی که در منزل بودند و در سفر نبودند. لها قراءه خاصه. و در سنت سوره های خاصی براش روایت شده. في الاولى بعد الفاتحه قل يا الكافرون في الثانيه بعد الفاتحه الاخلاص. که در رکعت اول بعد از فاتحه قل يا ايها الكافرون رو میخونیم و در رکعت دوم بعد از فاتحه سوره اخلاص رو در سنت صبح میخونیم. السنه ان تخفف و دون اخلال بالاركان. و سنت این است که این نماز کوتاه خونده بشه بدون اینکه در ادای نماز و به جای آوردن ارکان اون خللی وارد بشه.